6 دسامبر 16 آذر ماه در خدمتتون هستم. چارت طلا رو می‌خوایم بررسی کنیم ببینیم آخر هفته است. یک کندل هفتگی هم داره 15 ساعت دیگه بسته میشه. قبلش ما مهمترین اخبار رو به نظر من توی این هفته میتونیم داشته باشیم. یه سر به فارکس فکتوری میزنیم ببینیم که اخبار به چه صورتیه. ما ساعت 3 اخبار ژاپن رو داشتیم، شاخص هزینه‌های مصرف کننده بود. بعدش ساعت 9:30 استرالیا رو داشتیم، شاخص قیمت مسکن بوده. بعد میایم آلمان و منطقه یورو رو بخوایم نگاه کنیم. کلیاتش اینه که هم آلمان هم یورو از لحاظ سیاسی و کمی اقتصادی توی منطقه ضعف قرار دارن به خاطر شرایطی که الان برقراره. یکم ممکنه روی یورو یا جفت ارزهایی که یه پیرشون یورو هست ما ضعف رو ببینیم. اخبار جی دی پی 3 ماهه سوم رو داریم. اگه داده های ما بالاتر از پیش بینی باشه میتونه یورو رو تقویت کنه و باعث ضعف دلار بشه اگه پیش بینی بالاتر باشه، ولی چون کوتاه مدت تره و تاثیراتش قاعدتا یکم کمتره به نظر من میتونیم خنثی در نظر بگیریم یا من بار سنگینش رو روی دلار میذارم به خاطر وضع کنونی خود اروپا و به خصوص آلمان. بعدش اخبار مهمی که امروز داریم و مهمترین خبریه که میتونیم در نظر داشته باشیمش NFP آمریکاست، Non Farm Employment Change که 62.6% نرخ مشارکت بوده. 202,000 عدد قوی تر دلار رو تقویت میکنه و فشار منفی روی طلا میذاره. اگه عدد پایین تر باشه بالعکسش اتفاق میفته و اثر معکوس میذاره. پس حتما به حالا قرمزی که اینجا هست Non Farm Employment Change و Unemployment Rate اینا دقت داشته باشه. خب تغییر نکرده ولی خب چون این چند خبر با هم میان تاثیرات زیادی دارن. من میخوام تحلیل کلی رو انجام بدم روی اخبار. اگه NFP بالاتر از پیش بینی باشه دلار رو تقویت میکنه، طلا رو تحت تاثیر قرار میده و فشار روی طلا میذاره. اگه داده ها ضعیف‌تر باشه پیش بینی دلار کاهش پیدا میکنه و باعث میشه طلا رشد پیدا کنه. پس حتما دقت داشته باشین تا ما اکچوالش رو بتونیم ببینیم. فعلا فورکستشه که عدد به شدت فضایی داره تغییر میکنه. واسه طلا خب قاعدتا به شدت به NFP و انتظارات فدرال رزرو وابسته است. هر نشونه ای که به ما داده شه که سیاست‌های انقباضی فدرال رزرو راجبش داره صحبت میکنه میتونه باعث ضعف و یا همون تضعیف طلا واسه ما باشه. پس امروز نوسان به شدت زیاد داریم. ساعت 5 اخبار به شدت مهمه و نوسانات زیادی داریم. پس حتما دقت داشته باشید بهش که یه موقع کار مارجین نشید، حجمتون رو درست بذارید، استاپ حتما بذارید. آخر هفته هم هست دیگه، کندل بسته میشه. پس دقتتون رو اگه قبلا دقت داشتید امروز دقتتون رو 2 برابر بکنید. یعنی قبلا 1 بوده الان 2 برابرش بکنید که دقتتون بالاتر بره. بریم تکنیکالی حالا چارت رو نگاه کنیم ببینیم نسبت به اخبار که داره به ما میگه که اگه فلان اتفاق بیفته فلان ارز میریزه فلان جفت ارز میره بالا. ببینیم تکنیکالی داره بهمون چیا میگه. خب بیشتر به نفع دلاره اخبار، حداقل تا پیش بینیش هنوز واقعیش اعلام نشده. پس ما هفتگی هم ضعف طلا رو میبینیم ولی این ضعف جوری نیست که ما بخوایم بگیم که الان میایم میریزیم میایم پایین. نه، آروم لول به لول داریم پایینی میزنیم. مثلا من خودم اینجا رو دوست ندارم حساب کنم، یعنی اینجا رو اصلا من نمیخوام حساب کنم. چرا؟ چون که یک کندل اومده یک کندل برگشت اصلا هیچ تأثیری نداره. مثل اینه که اصلا اومدیم اینجا و همینجا موندیم. پس واسه من آنچنان تأثیری نداره. هفتگیش رو بخوایم نگاه کنیم کندل اومدن دوباره زیر تنکانسن یه ریجکتیا شدن، دوباره دارن از لول هفتگی رو به بالا حرکت میکنه، دوباره داره از لول هفتگی یعنی ریجکت میشه لول به لول. بعد از اینجا ما میتونیم انتظار داشته باشیم که اگه ریجکت نشن رو به پایین حرکت بکنن. فاصله هم تقریبا زیاد شده، به نسبت زیاد شده، خیلی زیاد نشده ولی تقریبا زیاد شده. پس ما میتونیم یه همچین لولی رو داشته باشیم. هیکناشی بخوام نگاه کنم واسهتون، این کندل هیکناشیه، دید نزولی اصلا به ما نمیدن، یه دید رنجه. یعنی اینجا دید سعودی بوده، اینجا دید رنجه، اینجا سعودی، سود ضعیف شده، اینجاها که ریزشی بوده. با این دوتا کندل میتونسته دید نزولی بهمون بده ولی شرایط اونجوری برقرار نبوده. اینجا باز سعودی بوده، اینجا باز نزولی نبوده. اینجا چرا؟ اینجا دید نزولی میتونسته بهمون بده، اینجا عالی بوده، اینجا عالی نیست. الان حال بازار عالی نیست. پس این از هیکناشی که دید خوبی ها بهمون میده.
بالاخره ما داریم تصمیم میگیریم توی یک روزه که بیایم این ابر رو بشکنیم. چندین روزه که ما سعی داریم، چندین هفته، یه هفته 2 هفته شد که ما سعی داریم که بیایم اینجا رو بشکنیم، ولی خب انقدر شرایط پیچیده میشه، هر روز اخبار مختلف و بالا پایینیایی که هست زیاد میشه که رنج و نوسان زیاد میشه. بعدش هم ما توی ابرم بودیم، اینم باید لحاظ کنیم که ما توی ابرم بودیم. یه بنچمارک اینجا هست، من این لول رو درست میکنم، این لول تغییر میکنه به اینجا، یکم میاد بالاتر. چی داریم توی روزانه میبینیم؟ این گپ بین 63 93 هنوز برقراره، ADX حجم نداره، یه شیب رو به پایینی گرفتن کندل هکراشی افتضاحه. شکست اینجا با تایید توی تایم‌های پایین‌تر میتونه واسه ما موقعیت خوبی رو برقرار کنه تا اینجا، ولی خب توی 5 دقیقه قاعدتا باید باشه که بتونید یکم اسکوریوارد بهتری بگیرید. 15 دقیقه و تایم بالاتر نمیشه. بعد از شکست اینجا هم قطعا شما میتونید برید و تا مثلا کف ماهیانه پوزیشنتون رو باز کنید، اما تا قبلش بعد از شکست این اسپن بی میتونید دنبال موقعیت شورت باشید. میبینیم که خورده ریجکت شده، شادو زده. 4 ساعته ما توی 4 ساعته داریم میبینیم که اینجا خط ما درست داره. ما توی 4 ساعته داریم میبینیم که یک گپ به شدت بد و به نظر من بدترین گپیه که الان میتونه واسه ما شکل بده اتفاق افتاده. یه فلتی هم اینجا اسپن بی داشته، 63 اومده همسان شده باش، کی جنسن هم اومده، 93 هم اومده، یعنی یه بیس به شدت قوی اینجا واسه ما شکل داده. دایره نوسانی خیلی زیاده اینجا، اگه دقت کنید دایره نوسانی خیلی زیاده. اینجا نوک‌تیزی اسپن بی رو داریم، اینجا هم نوک‌تیزی اسپن آ رو داریم. اینا خودشون چندین لول میتونن باشن. من اینو میذارم اگه مثلا اومدیم داره شکست، شما بدونید که یه لول اینجا بوده. مثلا ممکنه شارپ تا اینجا نریزیم، ممکنه بیایم اینجا یه تست کنیم بعد از اینجا بریزیم، ولی فعلا ما فلت ها اینجا داریم میبینیم. ممکنه بیاد وارد اپ شه، یه نوسانی انجام بده، بعداً به پایین حرکت کنه. اگه بیاد بالاتر اینجاها نوسان انجام بده و بخواد بیاد به پایین حرکت کنه، با این لولی که اینجا هست میشه خیلی موقعیت بهتری و نسبت به الان گرفت. الان فعلا موقعیت خاصی ها به هم نمیده، چون نوسان به شدت زیاده موقعیتی هم نمیده. کندل هم که داخل خطوط هم که اصلا شکل درست حسابی ندارن. برم 2 ساعت هم همینه. من بذار 4 تا هم واسهتون خاموش کنم. این وضعیت خطوط باید یه حالت، یه چینش و گارد خطوط دارن دیگه، یه شیب خطوط دارن، نوع کراس دارن. خب الان اینجای کراسه، چینش و گارد خطوط که نداره، کراسش هم که افتضاحه. فقط تنها چیزی که میتونم بهتون بگم، ما به بزرگترین حرکتی که حالا طلا میتونسته بعد از چند ماه پیش بزنه نزدیک شدیم. اینجا هم یه حرکت بزرگ بوده قاعدتا، ولی این جمع شوندگی توی 2 ساعته میتونه موجب بشه که حالا ما یه روند مثلا چند روز اینجاها طول کشیده، 20 روز طول کشیده، ببینم این چند روز طول کشیده، این هم تقریبا 15 روز طول کشیده. این جمع شوندگی الان طلا میتونه حداقل این دید رو بهمون بده که ما داریم فشرده میشیم، فنره داره جمع میشه و ما قراره به یه سمتی حرکت کنیم. حالا اون سمت میتونه کجا باشه دیگه ما داریم تحلیل میکنیم و نسبت بهش موقعیت میدیم، نقطه ورود میدیم. هر کس بسته به شرایط، بسته به استراتژی خودش، بسته به ستاپ ترید خودش، اون موقعیت رو یا پیشواز میگیره یا منتظر میمونه شکست کنه، پولبک بزنه دیگه، اون در قالب استراتژی خودشه. این شد 2 ساعته. بریم 1 ساعته بخوایم طلا رو تحلیل کنیم. من خطوط پیوت پوینت واسهتون میکشم، ببینیم پیوت پوینت چه داده‌ای بهمون میده. ADX هم که آنچنان داده‌ای بهمون نمیده، یعنی نسبتا به خاطر نوساناتی که هست فایده آنچنانی واسه ما نداره قاعدتا. اینجا هم لولای شورت واسه ما ببینید خورده دقیقا به این پیوت پوینت و رو به بالا مثلا حرکت کرده و یه لول پیوت پوینت دیگه اینجا باید داشته باشیم که درست. خاموش کنم. این 1 ساعته. ما چند ساعت اینجا رنجیم؟ اگه من اینجا رو در نظر بگیرم 10 روز ما اینجا رنجیم. یه باکسیه تقریبا واسه ما توی 1 ساعته. اینجا یه باکسیه، سقف کف و الان داره میدلاینش رنج واسه ما میزنه. بعد از شکست این سقف کف باکسمون حالا به هر سمتی داریم جمع میشیم دیگه. اینجا فشردگی اجزا رو داریم میبینیم که میتونه واقعا مثبت باشه، یعنی زمانی که روند نداریم و این جمع شوندگی هست
میتونه خیلی مثبت باشه. کسایی که توی کریپتو کار میکنن، ارزهای کریپتویی ترید میکنن، میدونن که بازار کریپتو چجوریه، اینجا هم میتونن اون تجربیاتشون رو تکرار کنن تا یه موقعیت خوبی اینجا بگیرن. فعلا واسه ما توی یک ساعت دید آنچنانی نمیده، نوسان خیلی بالاست. اینجا ریزش کردیم، چند تا کندل نزولی و با 2 تا کندل سبز اومدیم بالا. فعلیت اسپن بی بود قاعدتا و یه پولبک زدیم ریسکی. من میخوام اینجا بهتون سیگنال بدم، اینجا رو که من بهتون گفته بودم بعدش کسی اینجا دنبال موقعیت باشید، چقدر خوب اومده چندین بار شادو زده ولی موقعیت خوبی نداده. ما بعد از اینجا که دیدیم نمیتونه بشکنه، میتونستیم با این لول توی 5 دقیقه 15 دقیقه یه پوزیشن خوبی باز کنیم، چون دوبار تست کرده نمیتونسته دیگه، حرکت نزولیش هم خواسته شروع کنه، یه کندل قرمزش هم زده، شرایط کاملا واسه ما درست کرده واسه نزول. ما میتونستیم موقعیتش اینجا بگیریم. فعلا اسپن بی فلته، من اینو دیگه از اینجا برمی‌دارم میذارم اینجا زیر این شادو، بعدا لول پایین‌ترش رو بهتون میگم. فعلا دید نزول آنچنانی نمیده. ایدیس هم اینجا خب قاعدتا نوسان زیاد بوده اومده حجم خورده ولی داده آنچنانی نمیده. خیلی دقت نکنید، سبک سنگین کنید خود ایچیموکو رو تا بهتر متوجه بشید. از طرف دیگه نیم ساعت موقعیت آنچنانی بهمون نمیده. بعد از شکست اینجا من بخوام یه لول داشته باشیم واسه لانگ اینجا خوبه، یعنی من تا قبلش اینجا رو دیگه باز نمیکنم، یا درست کنه حالتشو. اینجا زود هنگامش بعد از اینجا هم میتونه خوب باشه اگه موقعیت بده، ولی زود هنگامش اینجا میتونه خوب باشه چون یه لول مهمی هم هست. مثلا اگه حسابتون کوچیک بود در حد مثلا اگه اینجا موقعیت باز کنید مثلا با یه اسپ انقدری بتونید یه پوزیشن مثلا انقدری رو بگیرید. این پیشواز طوره و یکم ریسک کار بالاتره ولی این کلیاتش بود. واسه نزولم اینجا بهترین موقعیته، من همینجا میذارم تا قبل از چیز میتونه واقعا موقعیت خوبی واسه ما شکل بده. مثلا بذار اینو پاک کنم چون یه لول بهتون بدم بهتر باشه. همینجا من میذارم. بعد از شکست اینجا با همراهی اجزای ایچیموکو و حالا شرایط کلی بازار شما میتونید موقعیت خیلی خوبی اینجا باز کنید تا لول پیوت پوینتمون. اگه میخواید مثلا تا اینجا فکر نکنم بیاد چون یه کف مهم اینجا داریم، تا این کف میتونید یه موقعیت خوبی روی طلا بگیرید به شرط اینکه طلا نزولی باشه البته. از طرف دیگه ما داریم DXY الان نگاه میکنیم، از کی جنسن داریم حمایت میشیم، هنوز نشکستیم. بعد از شکست کی جنسن ما پرقدرت و مصممتر میتونیم بگیم که میتونیم لول پایینتر رو ببینیم به شرط اینکه بشکنیمش، به شرط اینکه بیایم اینجا رو رد کنیم، حالا چه اب باشه چه این خطوط باشه اینو بر رد کنیم تا بعدا موقعیت بهتر رو بهتون بگم. اومدیم اینجا لول مهمی ما بود، اینجا لول مهمی ما بود، شکستش خب باید قوی شکل میداد، یعنی شکست قوی یا باید واسه ما شکل میداد که نداد، یعنی اومد خورد ریجکت شد. البته تو هفتگی ریجکت خب قاعدتا ریجکت سنگینی بوده، یه شادو رو به بالا هم زده، یعنی فشار خریدارا کمتره، فروشندگان بیشتر اینجا هستن، ولی هنوزم نیومده اونجوری واسه ما به یک نزولی شدیم. این چند تا دلیل داشته. دلیل اولش خطوط همراهیش نکردن، وقتی اینجا رفته تمام خطوط توی اب جا موندن، خود ابر هم جا مونده، یعنی این همه رفته شده اب کجا بوده؟ ابر اصلا اینجا داشته این حرکات رو میزده. بعد از این حرکت نزولی تازه اب اومده یکم پاش رو به بالا حرکت کنه. خب قاعدتا یه ریجکتی هم ما باید میدیدیم. کراسی هم که صورت دادن نزدیک بوده به این سویچه، میتونه بلند مدت دلار رو واقعا سعودی ببینیم، حتی از لحاظ تکنیکالی هم میتونیم دلار رو سعودی ببینیم. و 4 ساعته 2 تا کف داریم میبینیم. اگه کف سومی زده شد شکسته شد سقف هم داریم میبینیم، سقف‌های برابر کف‌های برابر. اگه اینجا زده شد به پایین موقعیت خوبی هم میتونیم بگیریم. اینجا هم تحلیل زمانیامونه که هنوز بهش نرسیدیم. اگه نه بخواد بیا رو به بالا حرکت کنه، من بیام 15 دقیقه ببینیم 15 دقیقه چجوریه. قبلش من لولامو عوض نکنم بهتون اتسیه بگم. این گیج شدگی که شما شاید توی ایچیموکو حسش کنید، اگه بفهمیدش، اگه درکش کنید، اگه باهاش بسازید، میتونه به شدت واسهتون مفید باشه. حالا میگم چرا. البته خب هر جای دیگه تو هر استراتژی دیگه در قالب هر استراتژی دیگه هم شما میتونید همچین حرکتایی رو بگیرید. من کسایی میگم که ایچیموکو کار میکنن چون خودم واقعا دوست دارم ایچیموکو رو. من بهتون لول داده بودم، گفتم بعد از اینجا لانگ
دنبال موقعیت باشید که اصلا میبینید لانگ نشده، این مال قبل بوده، من اینجا نداده بودم ببینم. گفتم واسه شورت هم اینجا یه پوزیشن بندازیم اینجا 15 دقیقه است دیگه، ما باید 5 دقیقه تا همین الانش ما تو این باکس هم در نظر بگیریم و شما بگیم مثلا پوزیشنتون هم نبستید تا الان، یه ریسک ریوارد تقریبا 2 را بهمون داده، بیشتر هم حتی رفته، یعنی تا اینجا اومده 2.5 هم داده. ما مثلا همین باکس هم در نظر بگیریم که گفتیم مهمه، یه ریسک ریوارد 2 را بهتون داده، برقتون میرفت، لپتاپتون خاموش شد، هر اتفاق دیگه هم میافتاد، هنوز پوزیشنتون همونجاست و توی سوده. پس لولایی که بهتون میدم و دقت کنید تو قالب استراتژی خودتون بگیریدشون، واقعا لولاییه که حیف اخباری که تحلیل میکنیم همینجوری الکی نیست، برید حتما کانال تلگرامی ما رو چک کنید. اخبار ما فقط پوشش نمیدیم، اخبار ما واسهتون تحلیل میکنیم. اخباری که توی حوزه فارکس یا کریپتو میذاریم، شما مثلا میتونید برید جاهای دیگه فقط اخبار رو بخونید، ولی آیا میفهمید اون اخبار چه تأثیری توی بازار میذارن، چه تأثیری روی دلار، طلا میذارن؟ من اینجا خلاصه ایش رو میگم، یعنی اگه من میام اینجا نگاه میکنم فارکس فکتوری در حد 3 دقیقه واسهتون توضیح میدم، این خلاصه ای از اون خبره. حتما کانال تلگرامی رو فالو داشته باشید، جوینش بشید، اونجا ما مفصل راجع به اخبار واسهتون توضیح میدیم که شرایط بازار رو بفهمید. من اینجا دارم تکنیکالی واسهتون تحلیل میذارم، اگرم واقعا زیاد بود ما میتونیم در قالب یه دونه ویدیو 2 تا ویدیو در روز واسهتون اخبار رو به عنوان ویدیو هم توی یوتیوبمون تو کانالمون بذاریم. فعلا توی تلگرام اگه شرایط خوب بود و شما دوست داشتید حتما میتونیم این کارو واسهتون بکنیم. این پس شد تحلیل DXY یا دلار آمریکا نزول بخوام بهتون بدم، بعد از اینجا میتونه خوب باشه. فعلا میتونیم این لول رو در نظر بگیریم و واسه لانگ هم اینجا رو من فعلا در نظر میگیرم. درسته، موقعیت خوبه این دو تا لول، اینجا پیشوازشه، اینجا دیگه بهترشه. بعدش کسی اینجا ها نسبت به موقعیت و پوزیشنتون میتونید اقدام به خرید یا فروش رو انجام بدید. با مثبت بودن اخبار احتمال بالا رفتنش زیادتره. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگه از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. با سابسکرایب کردنتون از کانال حمایت بزرگی هم میکنید. حتی به منم یه انرژی زیادی هم میدید که تحلیلامو بیشتر کنم، کوینای بیشتری رو بررسی کنم، ارزش ارزهای بیشتری رو بررسی کنم. اگه از فارکس اومدید میخواید توی کریپتو سرمایه‌گذاری کنید، حتما توی کامنت ها واسه من بنویسید چه کوینی میخواید بررسی کنید، چه پروژه‌ای یا میخواید واسهتون چک کنم. اگه تعدادش زیاد بود در قالب یه ویدیو، اگه تعدادش کمتر بود توی کانال تلگرامی واسهتون میذارم. موقعیت خوبیه تا 3 ماه 6 ماه آینده، موقعیت به شدت خوبیه، پس از دستش ندید، به دیده سرمایه‌گذاری مثبت بهش نگاه کنید تا بتونید حالا این گوشه کناره سود بیشتری هم بگیرید. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید، حق انتخاب دارید که دیسلایکتون انجام بدین یا انتقاد نظرتون رو توی کامنت واسه من بنویسید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. موفق و پیروز باشید.